استانها که رفتیم نظرسنجی میدن، تو نظرسنجی از ما ناراضی هن، از دولت ناراضی هن. وزرای عزیز، مدیران عزیز، کارشناسا باید کاری بکنن مردم از ما راضی بشن. مقصر ماییم، مدیران ماست، ماییم که نمیتونیم به مردم درست خدمت بدیم. وظیفه ما اینه که به مردم خدمت بدیم. ما حق نداریم برای مردم قیافه بگیریم. ما حق نداریم خدمتی که به مردم میکنیم منت سرشون بذاریم. خب اگر جایی استانی، استانداری، فرمانداری، بخشداری رفتاری داره بدانند و بدانیم که حق نداریم یه چنین آدمی ادامه پیدا بکنه در جایگاهی که هست. جایگاه ما خدمت به مردم عزیز کشورمونه. هر کی نتونه این کارو بکنه خب بره کنار. این چیزیه که در حقیقت شاخص این که ما خوبیم یا بدیم مردم عزیز ما